یک تمام. دوستای عزیزی، کسایی را که مشاهده میکنین، این تمامی وکیل شورای ولایتی رو فرار کرد. هم از دولت فرار است. وکیل، کماندان، سیاستمدار، روشنفکر، رئیس، مامور، همگیشان دولت فرار هستند. بدخشان رها کردن و میخواهند بروند. با کی میمونین این ملت؟ این مردم با کی میمونین؟ کجا میرین؟ کجا میرین؟ خانه نداری، جا زندگی نداری. حالا اگر دانه نمونمه کجا میرین؟ کجا میرین این مردم مونده؟ خانه تناطور است. خانه تناطور است.